سلام عرض میکنم خدمت همه دوستای عزیز خودم. امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به 23مین قسمت از کامل ترین و آپدیت ترین دوره ورد و همینطور 83مین قسمت از دوره جامعه ICDL. تو این قسمت میخوایم در ادامه ابزارهای گروه ایلستریشنز بریم سراغ اسمارت آرت. شاید بگین پس 3D مدلز چی؟ خیالتون راحت، اسکیپش نکردم. آخر جلسه هم 3D مدلز رو توضیح میدم براتون. ولی اول بریم سراغ اسمارت آرت که از اهمیت بالاتری برخورداره. بچه‌ها ما توی نرم افزار ورد دو مدل نمودار یا دیاگرام گرافیکی داریم. یکیش اسمارت آرت، یکیش چارت. اسمارت آرت رو که این جلسه بررسی میکنیم، چارت میمونه برای جلسه بعدی. اگر بخوام قبل از شروع مختصر راجع بهش صحبت بکنم، میتونم بگم که به کمک اشکال گرافیکی یا همون دیاگرام های اسمارت آرت شما یه سری از مطالب رو خیلی بهتر میتونید ارائه بدید و قابل فهم تره و خیلی فرایند یادگیری رو ساده تر میکنه. برای نمونه بهترین راه برای نشون دادن سلسله مراتب داخلی سازمان یا ارگان چیه؟ نمودار سازمانی یا همون چارت سازمانیه که یه دیاگرام یا همون نمودار به حساب میاد، یا حتی شجره نامه، اونم به همین صورته. یا مثلا چرخه تولید بهترین حالت نمایشش برای فهم بهتر و سریعتر استفاده از دیاگرام. یا برای میزان بهینه غذایی که هست، هر گروه غذایی باید به صورت روزانه مصرف بشه، میان از چی استفاده میکنن؟ از هرم غذایی یا فود پیرامید که یه نوع دیاگرامه، یه نوع نموداره. یا هرم اکوسیستم هم به همین صورته. خب شما مواردی از این دست رو تو ایدئال ترین حالت میتونید به کمک نمودارا توضیح بدید و بیان کنید که خب ما تو ورد تمامی این موارد رو داخل اسمارت آرت داریم. حالا چرا اسمارت؟ چرا هوشمنده؟ جلوتر متوجه میشید. پس جلسه مهمی رو در پیش رو داریم. ادامه ویدیو رو از دست ندید. اما قبل از شروع، من فرض نظری هستم و این کانال اسمش آیتی منه. اگر علاقه دارید کامپیوتر رو از مبتدی تا پیشرفته یاد بگیرید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک ویدیوها و معرفی ما به دوستان و اطرافیانتون به رشد کانال کمک کنید. دمتون گرم. بریم که شروع کنیم. برای دسترسی به این دیاگرام‌ها یا نمودارهای گرافیکی ما باید وارد تب اینسرت بشیم و از گروه ایلستریشنز ابزار اسمارت آرت رو انتخاب کنیم. زمانی که انتخابش میکنید یه دیالوگ باکس یا به عبارت یه پنجره براتون باز میشه که به صورت پیش‌فرض رو حالت آل قرار داره که از اینجا میتونید همه دیاگرام‌های مختلف رو ببینید و هر کدومو که انتخاب کنید اومده در رابطه با اون نمودار براتون یه مختصر توضیحی داده که به چه دردی میخوره. برای نمونه این دیاگرام اسمش بیسیک سایکله که یه نمودار چرخه‌ای هستش، همونطور که از شکلش هم میشه فهمید که تو توضیحاتش گفته برای نمایش یه چرخه مداوم از مراحل و وظایف و رویدادها میتونید در این نمودار یا همون دیاگرام استفاده کنید. پس اگر یه زمانی خواستید از یه دیاگرام استفاده کنید ولی از کاربردش مطمئن نبودید، میتونید از این توضیحات استفاده کنید. ولی خب خود ورد برای راحت تر کردن کارتون همه این نمودارا رو اومده براتون دسته بندی کرده. یعنی تو هر کدوم از این دسته بندی ها یه سبک خاص از قالب بندی و شکل دیاگرام ها وجود داره. مثلا اگر اون مطلب شما فکر میکنید با نمودارهایی که به صورت یک لیست هستن بهتر میشه نمایششون داد، و بریم سراغ این دسته بندی. نمودارهایی که یک روندی رو نشون میدن، یه سیری رو نشون میدن، بعد بریم سراغ پروسس. سایکل نمودارایی که یه چرخه‌ای رو نشون میدن. هایراکی به کمکش میشه یه سلسله مراتبی رو نشون داد. ریلیشنشیپ نمودارایی که برای نشون دادن ارتباط بین یه سری عناصره. ماتریکس که یه دسته خاصی از دیاگرام به حساب میاد، کلا 4 تا هم بیشتر نیستن. پیرامید یا هرمی که خب کاملا واضحه چه دسته بندی هستش. باز من طبق معمول گوشیمو یادم رفت سایلنت کنم، چند لحظه ببخشید. و پیکچر دیاگرامیه که از عکس میشه داخل بلوکاش استفاده کرد. و در نهایت office.com که یه سری دیاگراماییه که میتونید در سایت مایکروسافت دانلود و استفاده کنید. خب حالا که نوع دسته بندی های نمودارا رو دیدیم، بریم که 2 تا مثال حل کنیم تا با همه امکاناتش بهتر آشنا بشیم.
فرضاً من یه ایده ای دارم، میخوام بیام واحدای حافظه کامپیوتر رو از کوچکترین به بزرگترین به ترتیب نمایش بدم. به نظر شما برای نمایش این اطلاعات، این مثال من، بین همه این نمودارا کدوم از همه بهتره؟ نمودارای لیست که خیلی کاربردی ندارن تو این یه مورد، تو این یه دونه مثال من. این یکم اوکیه، حالا این تو ذهنمون باشه. تو پروسس باز A این بدک نیست. سایکل که اصلا ربطی نداره به مثالمون. هایراکی هم که برای مطالبیه که به صورت درختی سلسله مراتب رو نشون میده، این هم کاربردی نداره تو یه دونه مثال. ریلیشنشیپ هم نه، چیز به درد بخوره نداره. ماتریکس هم همینطور. ما دنبال نموداری هستیم که یه ترتیبی رو نشون بده، لایه یا مرحله یا از کوچیک به بزرگ نشون بدیم. پس ماتریکس هم تقریبا بی ربط نسبت به این موضوع ما. ولی نمودار هرمی خوراک این کاره، راحت میتونیم از کوچکترین واحد به بزرگترین بنویسیم. پس همین دیاگرام رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم تا به سندم درج بشه. حالا میتونم شروع کنم به نوشتن اطلاعات. کوچکترین واحد چی بود؟ ببینم یادتونه؟ بله، کوچکترین واحد بیته که یا 0 یا 1. میام یه مرحله بالاتر، میگم هر 8 بیت مساوی است با 1 بایت. توی اسکیل بالاتر میشه کیلوبایت. هر 1024 بایت 1 کیلوبایت بود دیگه. خب تا اینجا 3 تا واحد رو نوشتیم، بیت، بایت، کیلوبایت. ولی هنوز مگابایت و گیگا و ترا و پتا اینا مونده. ولی دیاگرام ما همینقدر جا داشت. پس باید یه سری بلوک یا خونه به این دیاگراممون اضافه کنیم. چجوری؟ ببینید بچه‌ها، زمانی که شما یه اسمارت آرت تو سندتون درج میکنید، 2 تا تب جدید تحت عنوان اسمارت آرت دیزاین و فرمت براتون باز میشه که با فرمت که به طور کامل آشنایید، به غیر از گروه اولش که حالا برمیگردیم بررسیش میکنیم. اول بریم سراغ اسمارت آرت دیزاین. ما میخوایم که یه سری لایه جدید بعد از کیلوبایت ایجاد کنیم دیگه. برای همین منظور کافیه از اولین گروه این تب، یعنی کریت گرافیک، اولین ابزار یعنی اد شیپ رو انتخاب کنیم. نگاه کنید، هر بار که روش کلیک میکنم یه لایه جدید ایجاد میکنه برام، یه بلوک جدید ایجاد میکنه. حالا فرض رو بر این بگیریم که من میخوام قبل از این بلوک هم یه بلوک جدید اضافه کنم، نه بعدش. اونم امکانش هست. این فلش کنارش رو که انتخاب بکنید، میبینید که موارد بیشتری برای اضافه کردن خونه به دیاگراممون وجود داره. افتر که همینی بود که الان دیدیم. بیفور قبل از اون خونه انتخابی میاد یه بلوک جدید برامون میسازه، یه بلوک جدید اضافه میکنه. به غیر از اون گزینه های بیفور و افتر، 2 تا گزینه دیگه هم وجود داشت به اسم اباو و بیلو، یعنی بالا و پایین. اینجا توضیحشون نمیدم، اینا بیشتر کاربردشون تو دیاگرامای هایراکیه، تو اون سلسله مراتبیا. اد اسیستنت هم همینطور، میبینید که کلا غیر فعاله، همونطور که از آیکوناشون هم میتونید بفهمید. این 3 تا بیشتر کاربردشون اونجاست. اونجا رسیدیم براتون اینا رو توضیح میدم. فعلا با همون بیفور و افترش آشنا بشید تا بریم جلوتر اون 3 تا هم بررسی کنیم. خب من یه 2 تا کنترل زد بزنم تا بریم سراغ ادامه موارد. آپشن بعدی که در اختیار ما قرار داده اد بالته. بالت نامبرینگ رو تو جلسات اول ورد خاطرتونه؟ به کمکشون میتونستیم نوشتمون رو به حالت یک لیست در بیاریم. اینجا هم همون کار رو برامون انجام میده. هر کدوم ردیفامون رو که انتخاب بکنیم و اد بالت رو بزنیم، کنارش فضایی برامون ایجاد میکنه که میتونیم توش از عدد، حروف الفبا یا علائم استفاده کنیم که یه حالت لیستور پیدا کنه. یا اگر میخوایم فقط به حالت بالت باشه، یعنی دایره توپر، فقط کافی یه اسپیس داخلش بزنید، داخل هر کدوم. یا اصلا میتونید یه توضیح در کنارش بنویسید. مثلا من میتونم بنویسم که هر 1024 بایت مساوی است با 1 کیلوبایت. این از کاربرد اد بالت. با کنترل زد بالتاشو پاک کنم چون دیگه به کارم نمیاد. بریم سراغ مورد بعدی، تکست پین، که میاد یه پین برامون باز میکنه، همین پنجره کوچولو منظورمه، و شما میتونید داخل این
متنتون رو بنویسید تا به دیاگرامتون اضافه بشه. مثلا من یه خونه جدید اضافه کنم، دقت کنید اینجا داخل تکست پینم اضافه میشه. حالا میتونم داخل همینم اطلاعاتم بنویسم، یا موارد قبلیمونم میتونم ادیت یا پاکشون بکنم. البته اینم بگم که از این فلش سمت چپ دیاگرامم به تکست پین دسترسی داریم، همه اینجا میتونیم ببندیمش، هم میتونیم بازش کنیم. حالا من مجددم خب حالا دیگه باش کاری ندارم، مجددم میبندمش. بچه ببخشید من روز میخوام سرما هم خوردم، یه مقدار صدام گرفته. بریم سراغ مواقعی موارد. 4 تا مورد بعدی، این 4 تا فلشا یعنی موو آپ و موو داون و پروموت و دیموت که عملیات جابجایی اطلاعات بین خونه ها رو انجام میدن. برای مثال من میخوام کیلوبایت رو بیارم پایین تر از مگابایت قرار بدم، انتخابش میکنم، موو داون رو میزنم. باز بخوام با پایینیش جابجاش کنم، باز موو داون رو میزنم. پس هر تعداد بخوام میتونم جابجاش کنم، یا اگر بخوام برگردونمش سر جاش میتونم از موو آپ استفاده کنم تا اون خونه برگرده بالا سر جاش وایسه. ولی پروموت یا دیموت یه مقدار داستانشون متفاوته. اینجوری نیست که خونه ها رو به چپ و راست جابجا بکنن. کاربردشون شبیه به فلششون نیست، شبیه به آیکونش نیست. اگر معنیشون رو بدونید قطعا کاربردشون رو بهتر متوجه میشید. پروموت تو لغت به معنی ترقی دادنه، ترفیع دادنه. دیموت به معنی تنزل دادنه. یعنی این دوتا گزینه میان اون سطح از دیاگرام و کلا یه لول میارن بالاتر یا پایینتر قرار میدن. این امکان تو دیاگرام سلسله مراتبی بهتر متوجهش میشین، چیزی نیست که اینجا کاربرد داشته باشه. خب پس بهتره که بیام یه دیاگرام سلسله مراتبی هم براتون طراحی کنم تا اونجا براتون توضیح بدم اینا رو. با کنترل ان و منم یه سند جدید باز کردم و میام یه دیاگرام سلسله مراتبی ایجاد میکنم. تو بالاترین سطح مثلا ریاست قرار داره، تو بلوک دستیارش مدیریت رو قرار میدیم و تو سطح سوم کارمندای ارشد که با A و B و C نشونش میدیم قرار دارن. فرضاً من میخوام تو این سطح کارمندای ارشد این خونه ها رو با هم جابجا کنم، یعنی A بیاد جای C بیاد جای A. قاعدتاً اگر بخوایم از روی آیکوناشون تصمیم گیری کنیم پس بعد از پروموت و دیموت استفاده کنیم، ولی اینجوری نیست بچه‌ها، چون این دوتا گزینه میان لول خونه انتخابی رو جابجا میکنن. فرضاً اگر من A رو انتخاب کنم پروموت رو بزنم، اون کارمند تو دیاگرام لولش رو ارتقا دادم و آوردمش تو سطح ریاست. حالا اگر دیموت رو بزنم نگاه کنید برگشتش رفت سر جای خودش، لولش اومد پایین تر. یا حالا اگر مثلا من بی رو انتخاب کنم دیموت رو بزنم، دقت کنید بی رو اوورد توی سطح پایین تر، بردش زیر کارمند A، یعنی بردش تو سطح کارمندای ساده، یه لول اومد پایین تر. پس برای جابجایی به چپ و راست هم ما باز باید از موو آپ و موو داون استفاده کنیم، نه پروموت و دیموت. یا یه مثال دیگه بزنم براتون. یه سند جدید باز کردم، Insert Smart Art از گروه پروسس. این مورد رو انتخاب میکنم، اسامیشونم به A و B و C تغییر میدم. حالا میخوام جای A رو با C جابجا کنم. اولا که اصلا پروموت و دیموت براش غیر فعاله، چون لول بالاتر یا پایینتری وجود نداره که بخوام ارتقا یا تنزلش بدم. ولی موو آپ و موو داون فعاله، میتونم A رو به سمت C جابجاش کنم. حالا C اومد وسط وایساد، میخوام با B جابجاش کنم. بعد از اینکه انتخابش کردم موو آپ رو میزنم. پس این بود از تفاوت بین پروموت و دیموت با موو آپ و موو داون. دو گزینه دیگه همین پایین داریم که لی‌اوت کلا غیر فعاله برای این دیاگرام حال حاضرمون، چون مختص دیاگرامه سلسله مراتبیه، اونجا بررسیش میکنیم. پس فعلا بریم سراغ رایت تو لفت. بچه‌ها این گزینه میاد دیاگرام ما رو آینه میکنه، حالت فیلیپ که برای عکس و اشکال داشتیم یادتونه، همون کارو برای دیاگرام انجام میده. یا برگردیم تو نمودار قبلیمون، نگاه کنید
منیجر و کارمند ارشد A کجا قرار دارن. الان اگر رایت تو لفت رو بزنم ببینید چه اتفاقی افتاد. کاملا جابجا شده، از سمت چپ به سمت راست اومد. پس اینم از کاربرد رایت تو لفت. بریم سراغ مورد بعدی، لیاوت، که گفتم مختص هایرارکی یا همون سلسله مراتبیه. یا کنید اینجا فعاله. چه کاری میکنه؟ وظیفش چیه؟ فرض کنید کارمند C 2 تا کارمند معمولی زیر دستشن دارن کار میکنن. میخوام اون 2 تا رو اضافه کنم. از کجا باید این کار رو انجام بدم؟ از add shape، همونطور که از نوشتش میشه متوجه شد و از آیکونش هم کاملا واضحه، باید از add shape below استفاده کنیم تا یه خونه پایین این بخش مد نظرمون اضافه بشه. پس گفتم این 2 تا بعد سلسله مراتبی هست. میبینید کاربردش اینجاست. حالا باز برمیگردم روی C، میگم یکی دیگه هم ایجاد کن. حالا اسم یکیشو میذارم C1 و اون یکی رو C2. مسئله ای که الان به وجود میاد اینه که C1 و C2 هر دو توی یه سطح قرار دارن، ولی نوع قرارگیریشون تو دیاگرام به یه شکلیه که انگار C2 لولش پایین تر از C1. من میخوام این 2 تا کنار هم باشن مثل A و B و C. برای این منظور خود C که خونه بالاترشونه رو انتخاب میکنم و از لیاوت میگم که زیر شاخه ها تو به صورت استاندارد مرتب کن. پس لیاوت که تو لغت به معنی چیدمانه، دقیقا اینجا وظیفش همینه. میتونید چیدمان سطح های پایین تر رو تغییر بدید. مثلا میتونم بگم که همه خونه ها رو راست بچین یا به سمت چپ ببرشون. یا حالت هم داره به اسم بوس که میاد خط رو از بینشون میکشه، نه بالا سرشون. یعنی فرقشون با استاندارد فقط تو همینه. خب این از گروه کریت گرافیک. همه ابزاراشو بررسی کردیم. بریم سراغ گروه بعدی، لیاوت، که از اینجا به حالتهای دیگه‌ای که تو گروه اون دیاگرامتون بود دسترسی دارید. یعنی میتونید یه شکل دیگه از نمودارهای سلسله مراتبی رو انتخاب کنیم برای اطلاعاتمون و میبینید اطلاعات به صورت اتوماتیک تو این یکی شکل جدیدمون میشینه. بریم یکی نمودارمون ببینیم. دقت کنید برای این نمودارمون که تو دسته‌بندی پروسس بود، نمودارهای دیگه اون دسته‌بندی رو میبینیم و میتونیم جایگزینش کنیم. خلاصه که گروه ساده‌ای بود. بریم سراغ گروه بعدی، یعنی اسمارت آرت استایلز، که از چنج کالر میتونیم رنگ دیاگراممون رو عوض کنیم که خب دسته‌بندی‌های مختلفی داره که بر حسب سلیقتون میتونید یکی از این دسته‌بندی‌ها رو انتخاب کنید و از منوی بغلیش میتونیم دیاگراممون رو از حالت ساده‌ای که داره خارج کنیم و یه طرحی بهش بدیم. دورش حاشیه بندازیم، سایه بهش بدیم، بولش کنیم یا تیریدیش کنیم یا حالت سه‌بعدی به خودش بگیره. و اگر یه زمانی پشیمون شدیم و دیگه با این طرحی که بهش دادیم حال نکردیم، با ریست گرافیک میتونیم بعدش گردونیم به حالت اولش قبل از اینکه اصلا رنگ یا طرحی بهش داده بودیم. خب این بود از تب اسمارت آرت دیزاین که به طور کامل بررسیش کردیم. بریم سراغ تب بعدی، فرمت، که با همه گروهاش آشنا شدید قبلا به غیر از گروه اولش. اگر فکر میکنید گروه های دیگر رو فراموش کردید و نیاز به یادآوری دارید، ویدیو جلسه 81 رو از دقیقه 13 به بعد میتونید ببینید. همه رو کامل براتون توضیح دادم اونجا. لینک ویدیو هم بالای صفحه میاد براتون. انتهای ویدیو هم تو اند اسکرین ویدیوشو میذارم براتون. الان بریم که با گروه شیپس آشنا بشیم که نم گروه ساده یه چیز خاصی نداره. چرا غیر فعاله؟ چون من هنوز هیچ بلوکی رو انتخاب نکردم. اول میرم یکی از بلوکامو انتخاب میکنم، نگاه کنید الان گروهش فعال شد. اولین موردش چنج شیپه که قبلا باهاش آشنا شدیم. هر کدوم این خونه ها رو که انتخاب کرده باشیم میتونیم از طریق چنج شیپ یه شکل دیگه رو با همون سایز و فرمت جایگزینش کنیم. مثلا من میخوام جای این مستطیلی که دارم، این مستطیل موج داره رو جایگزینش کنم. فقط کافیه انتخابش کنم و همین راحت اینو تغییر کرد، جابجا شد. 2 تا گزینه بعدی هم شکل منتخب و بزرگتر و کوچیکتر میکنه. همین لارجر بزرگترش میکنه، اسمالر کوچیکتر، که شما قبلا اصلا یاد گرفتین این دستگیره های کنار شکل میتونید اونو بزرگتر و کوچیکتر کنید. از بخش سایز هم میتونستید همین کارو بکنید.
فقط موند گزینه Edit in 2D که غیر فعاله. حالا چرا؟ توی اسمارت دیزاین دیدید خب ما یه بخشی میتونستیم دیاگراممون رو تبدیلش بکنیم به 3 بعدی، یعنی از 2D تبدیلش کنیم به 3D. حالا اگر الان من برگردم به فرمت، دقت کنید ادیتین 2D فعال شد. چرا حالا فعال شده؟ زمانی که انتخابش بکنید دیاگرام شما رو به صورت 2 بعدی نمایش میده تا شما بتونید روش ادیتاتون رو انجام بدید. بعد اینکه کارتون رو انجام دادید دوباره اگر روش کلیک بکنید هم نمایش 3 بعدی بهتون نشون میده. فقط پس برای زمانی که شما میخواید یه ادیتی رو انجام بدید تو حالت 3 بعدی سختتونه. ورد برای راحتی کار شما حتی تا اینجا هم پیش رفته، تا اینجاش هم فکر کرده. مثلا یک چیزیه که شاید به ذهن آدم نرسه، شاید اصلا هیچ کاربردی نداشته باشه، ولی برای راحتی کارتون این ریزه‌کاری هم در نظر گرفته. خب با این تفاصیل ما کامل اسمارت آرت رو بررسی کردیم، دیگه چیزی ازش نموند. و یه چند تا نکته تکمیلی مونده، اونا رو هم بگم و کلا اسمارت آرت رو جمعش کنیم. فقط قبلش این رو دوباره برگردم کلا به حالت 2D. بچه‌ها به کمک این 3 تا ابزار شیپ استایل میتونید به صورت تکی هم هر کدوم از خونه ها رو تغییرات توش اعمال کنیم، مثل روال سابق که باش آشنا بودید دیگه، تو شیپ ها دیده بودید یا حتی توی تکست باکس. با این 3 تا ابزار ورد آرت استایلز هم میتونید فرمت نوشته داخل هر کدوم رو تغییر بدین که خب باز با این هم آشنا بودین. بعد نکته مهمتر اینه که اگر بخواین فونت یا سایز نوشته داخل هر کدوم از بلوک ها رو عوض کنید، هم میتونید به صورت تکی این کار رو انجام بدید. یعنی به این صورت که من اومدم یکی از این بلوک ها رو انتخاب کردم، تغییرات رو روش اعمال کردم، هم میتونید روی حاشیه دو دیاگرام کلیک کنید که کلش رو انتخاب کنه و تغییرات رو روی همه بلوک ها انجام بدید. اصلا فرق نمیکنه که فونتتون فارسی باشه یا انگلیسی، تو هر دوتاش کاربرد داره. و نکته پایانی بچه شما میتونید هر کدوم از خونه های دیاگرام رو خیلی راحت جابجا کنید. فقط کافیه درگ اند دراپش کنید، همین، چیز خاص دیگه ای نمیمونه. فقط به عنوان تمرین اگر خواستید میتونید این دیاگرامی که الان عکسش روی صفحه میاد رو انجام بدید. ساده هم است، چیز خاصی نداره. و در آخر برسیم به این سوال که چرا میگن اسمارت آرت، چرا هوشمنده؟ یه دیاگرام از گروه سایکل انتخاب میکنم این سری و شروع میکنم به تایپ متن داخل یکی از خونه هاش. بچه ها دقت کنید، داره سعی میکنه نوشته ما رو هر طوری که هست داخل دایره حفظ کنه. سایزش رو کوچیک‌تر میکنه، نوشته رو یه خط میاره پایین‌تر. خلاصه داره تمام تلاشش رو میکنه که متن رو با هر سایزی توی اون خونه حفظ کنه. یا میام یه سری خونه های جدید اضافه میکنم، نگاه کنید خودش به صورت اتوماتیک براش فضا باز میکنه. فعلش ها رو میاره قبل و بعدش میذاره. نیاز نیست شما بیاید کار چیدمان بلوک های دیاگرام رو انجام بدید. به خاطر همین اتوماتیک بودن توی یه سری از امکاناتشه که بهش میگن اسمارت، بهش میگن هوشمند. همین، این دیگه تمام چیزی بود که میشد راجع به اسمارت آرت گفت. فقط خیلی کوتاهیه بریم 3D مدل رو هم بررسی کنیم. بچه‌ها 3D مدلز کاملا مشابه پیکچره، اصلا خود پیکچره، هیچ چیز جدیدی نیست. فقط تنها تفاوتش اینه که تصویراش 3 بعدیه. اگر تصویر 3 بعدی داخل سیستممون داشته باشیم که میتونیم از اینجا انتخابش کنیم که خب من تصویر 3 بعدی ندارم روی سیستمم، ولی از استاک 3D مدلز به کلی دسته‌بندی‌های مختلف از تصاویر 3D تو کتابخونه خود ورد دسترسی داریم. برای مثال من از دسته‌بندی انیمالز این سنجاقک رو انتخاب میکنم. یه مدت زمانی طول میکشه تا دانلودش کنه. خب به سندمون اضافه شد. حالا تفاوتش با تصویر عادی چیه؟ تو تصویر عادی ما فقط میتونستیم اونا رو، اون عکسامون رو به سمت چپ و راست بچرخونیم، ولی تو تصاویر 3D علاوه بر این یه حالت چرخش دیگه‌ای هم اضافه شده که میتونیم تصویر رو به شکلی بچرخونیم که بالا و پایین و تمامی وجوه اون تصویر رو بتونیم ببینیم.
تصویر تریدیه دیگه، یعنی علاوه بر طول و عرض ارتفاع هم داره که خب همین مشخصه باعث میشه ما بتونیم تصویر رو به هر سمتی که خواستیم بچرخونیم. تو تب جدیدی هم که تحت عنوان 3D مدل باز شد برامون فقط یه مورد جدید داره. گزینه اولش 3D مدل که خب از اینجا میتونید باز یه تصویر سه‌بعدی جدید اد کنید، این چیز جدیدی نیست، همین الان دیدیمش. ولی گزینه بغلیش تقریبا برامون جدیده. گزینه اولش که خب خود همین ریست 3D مدله، میاد تصویر ما رو برمیگردونه به همون زاویه اولی که بود. باز یکم جابجاش بکنم. حالا بریم سراغ گزینه دومش که علاوه بر این که زاویه رو برمیگردونه به حالت پیش‌فرض، سایزش هم برمیگردونه به هم حالت اولیه‌مون. از گروه 3D مدلز ویو هم میتونید تصویر رو تو زوایای مختلفی ببینید که خب خودمون هم دستی میتونستیم این کار رو انجام بدیم دیگه. و تمام. این بود از اسمارت آرت و 3D مدلز. ایشالا تو جلسه بعدی هم بریم سراغ چارت. شاید آخر جلسه‌ش هم اسکرین شات هم گفتم چون اونم کوتاه، چیز خاصی نداره. حتما تو خونه پای سیستماتون تمرین کنید اسمارت آرتو و اگر سوالی براتون پیش اومد کامنت بذارید، حتما جواب میدم. اگر تا الان هنوز تو کانال عضو نشدین سابسکرایب فراموش نشه و با لایک ویدیوها و معرفی ما به دوستان و اطرافیانتون ازمون حمایت کنید. دمتون گرم. مرسی که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردین. خسته نباشید و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.